همراه با عناوین این بخش خبری: حمایت گسترده جهانی از قطعنامه سازمان ملل، تحریم اسرائیل در صورت ادامه اشغال فلسطین، حمله سایبری اسرائیل به لبنان، عطوان از شکست نتانیاهو و واکنش احتمالی حزب الله میگوید. دبیر کل حزب الله: پاسخ سخت به دشمن فراتر از انتظار خواهد بود. حملات موشکی گسترده حزب الله به شمال فلسطین اشغالی و مهدی مهدوی کیا سرمربی تیم الجزیره الحمراء امارات شد. درود و احترام شنوندگان و همراهان عزیز، به شبکه خبری نوداد خوش آمدید. من سفری هستم، گوینده این بخش خبری. از شما دعوت می کنم تا پایان بخش شامگاهی خبرهای امروز همراه و شنونده ما باشید. در بخش سیاسی، مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه‌ای را با حمایت 124 کشور تصویب کرد که بر اساس آن اسرائیل باید تا 1 سال آینده به اشغال سرزمین‌های فلسطینی پایان دهد. در غیر این صورت با تحریم روبرو خواهد شد. یورونیوز گزارش داد این قطعنامه پیش از نشست سالانه رهبران جهان در نیویورک به تصویب رسید و واکنش‌های مختلفی را در پی داشت. آمریکا این قطعنامه را یک جانبه و بیفایده برای فلسطینیان دانست و هشدار داد که ممکن است تلاش‌ها برای دستیابی به صلح و راه حل دو کشوری را پیچیده کند. اتحادیه اروپا تأکید کرد که مردم فلسطین حق دارند کشوری مستقل و در کنار اسرائیل داشته باشند. فلسطین این مصوبه را نقطه عطفی در مبارزه برای آزادی دانست و اسرائیل آن را شرم‌آور و تشویق کننده تروریسم خواند. کشورهای عربی مانند قطر و اعضای شورای همکاری خلیج فارس از این قطعنامه حمایت کرده و بر حق فلسطینی‌ها برای بازپسگیری سرزمین‌هایشان تأکید کردند. همچنین سازمان‌های بین‌المللی همچون عفو بین‌الملل و دیدبان حقوق بشر از اسرائیل خواستند به این قطعنامه پایبند باشد و به اشغالگری پایان دهد. از سوی دیگر در پی انفجار پیجرهایی در لبنان که با برند یک شرکت تایوانی ساخته شده اند، تایوان ناخواسته به تنش‌های خاورمیانه کشیده شد. شرکت تایوانی گلد آپولو اعلام کرد که این دستگاه‌ها توسط یک شرکت اروپایی با استفاده از مجوز برند آنها ساخته شده اند و هیچ دخالتی در طراحی و تولید آنها نداشتند. مقامات تایوانی نیز تأکید کردند که هیچ صادرات مستقیمی به لبنان نداشتند. این حادثه توجه جهانی را به صنعت فناوری تایوان جلب کرده و نگرانی‌هایی درباره امنیت زنجیره تأمین فناوری این کشور ایجاد کرده است. اما عبدالباری عطوان، تحلیلگر برجسته جهان عرب، حمله سایبری رژیم صهیونیستی به سیستم‌های ارتباطی مقاومت لبنان را تلاش ناموفق نتانیاهو برای بازیابی قدرت و روحیه اسرائیل پس از شکست‌های پی در پی غزه و کرانه باختری دانسته است. وی معتقد است که اسرائیل با وجود زرادخانه موشکی و قدرت نظامی حزب الله نمی‌تواند بر این گروه پیروز شود. عطوان تأکید کرد که این حمله سایبری به پایان خویشتن‌داری حزب الله و تشدید درگیری‌ها منجر خواهد شد. او همچنین سخنرانی سید حسن نصرالله را بسیار مهم و حاوی واکنش حتمی حزب الله به این تحولات دانسته و پیش‌بینی کرده که تغییرات بزرگی در خاورمیانه رخ خواهد داد. در ادامه تحولات سیاسی لبنان، سید حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان در نخستین سخنرانی خود پس از حملات اخیر به لبنان وعده قصاص عادلانه و حساب سخت را به دشمنان داد. خبرگزاری ایسنا نوشت او در این سخنرانی سال روز ولادت پیامبر اسلام و امام جعفر صادق را تبریک گفت و به بررسی حملات 2 روز گذشته پرداخت که هزاران دستگاه پیجر را هدف قرار داد و خسارات زیادی به بیمارستان‌ها، بازارها و خانه‌ها وارد کرد. نصرالله تأکید کرد که این حملات جنایت جنگی بوده و اسرائیل تلاش داشت تا هزاران نفر را به قتل برساند، اما مقاومت لبنان قوی تر خواهد شد و این جنایت با واکنشی سخت و حسابرسی دقیق مواجه خواهد شد.
اما مقاومت اسلامی لبنان عصر امروز در پاسخ به حملات هوایی رژیم صهیونیستی به جنوب لبنان حملات موشکی گسترده‌ای به شهرک‌های شمال فلسطین اشغالی انجام داد. در 2 ساعت اخیر بیش از 40 موشک به سمت این مناطق شلیک شده است. حزب الله با حمله به تجمع نیروهای اسرائیلی در پایگاه المرج و مقر فرماندهی تیپ غربی ارتش اسرائیل چندین نظامی صهیونیست را کشته و زخمی کرد. همزمان گردانهای عزالدین القسام نیز در عملیاتی ترکیبی در رفح چندین نفربر اسرائیلی را منهدم و نیروهای اسرائیلی را به دام انداختند. اما در بخش اقتصادی خبرگزاری ایرنا نوشت آمارهای رسمی بانک مرکزی نشان دهنده رکود شدید در بخش مسکن کشور به ویژه در تهران هستند. گزارش اخیر بانک مرکزی از بازار مسکن تهران در تیر ماه 1403 نشان می‌دهد که تعداد معاملات آپارتمان‌ها نسبت به مدت مشابه سال گذشته 27.1% افزایش یافته است. بیش از 3000 واحد از این معاملات مربوط به آپارتمان‌های 3 ساله و قدیمی‌تر است و تنها 950 واحد مربوط به نوسازها بوده است. این آمار نشان دهنده آن است که برای رونق بازار نیاز به افزایش معاملات واحدهای نوساز وجود دارد. علاوه بر این، بانک مرکزی اعلام کرده که 17 بانک در پرداخت تسهیلات ساخت مسکن برای طرح نهضت ملی مسکن هیچ اقدامی نکردند. این بانک‌ها از جمله شامل بانک‌های اقتصاد نوین، ایران زمین، گردشگری، ملل، کارآفرین و چند بانک دیگر هستند. عبدالجلال ایری، سخنگوی کمیسیون عمران مجلس در این باره گفت که مجلس در تلاش است تا با نظارت بر تأمین زمین و کنترل قیمت مصالح ساختمانی به بهبود وضعیت مسکن کمک کند. او همچنین اشاره کرد که در حالی که مصوبه شورای عالی مسکن افزایش مبلغ تسهیلات به مبلغ 800 میلیون تومان را پیش بینی کرده است، این مصوبه هنوز به بانک‌ها ابلاغ نشده و انتظار می‌رود که به زودی اجرایی شود. در بخش اجتماعی شنونده خبرها باشید. سردار سید تیمور حسینی، رئیس پلیس راهور فراجا، از ترافیک سنگین در محورهای هراز و چالوس به دلیل پایان تعطیلات تابستانی خبر داد. وی اعلام کرد که ترافیک در برخی نقاط این محورها پرحجم اما روان است. به منظور تسهیل ترافیک، تردد کامیون‌ها در محور هراز از ظهر تا نیمه شب ممنوع شده و این ممنوعیت در روزهای جمعه و شنبه نیز اعمال می‌شود. حسینی در گفتگو با ایسنا همچنین به مسدود شدن موقت محور چالوس به دلیل خطر سیلاب اشاره کرد و از رانندگان خواست قوانین راهنمایی را رعایت و از شتاب در رانندگی خودداری کنند. از سوی دیگر 38مین کنفرانس بین‌المللی وحدت اسلامی با موضوع همکاری‌های اسلامی برای دستیابی به ارزش‌های مشترک با تمرکز بر مسئله فلسطین در سالن اجلاس سران برگزار شد. این مراسم با حضور شخصیت‌های مذهبی و سیاسی آغاز شد و سخنرانان مختلفی به تبیین اهمیت وحدت اسلامی و حمایت از آرمان فلسطین پرداختند. شیخ مهدی السمیدعی، مفتی اهل سنت عراق، تأکید کرد که مقاومت در برابر ظلم واجب است و مسلمانان باید از حقوق خود و فلسطین دفاع کنند. همچنین شیخ علی الخطیب از حزب الله لبنان با اشاره به نقش جمهوری اسلامی ایران در وحدت اسلامی بر اهمیت همکاری‌های سیاسی و اقتصادی برای پیشرفت امت اسلامی تأکید کرد. اما میرسیم به بخش پایانی خبرها، بخش ورزشی. تیم ملی ایران با پیروزی در بازی دوم خود توانست صعود خود به دور بعد را قطعی کند، در حالی که گواتمالا با دومین شکست از رقابت‌ها حذف شد. به گزارش وبسایت طرفداری، دو تیم ایران و گواتمالا در جام جهانی فوتسال 2024 ازبکستان به مصاف هم رفتند و تیم ملی فوتسال ایران با نتیجه 9-4 به پیروزی دست یافت. مهدی مهدوی‌کیا، ستاره سابق فوتبال ایران، به عنوان سرمربی تیم الجزیرةالحمراء امارات در لیگ دسته اول انتخاب شد. این باشگاه با انتشار تصویری از مهدوی‌کیا اعلام کرد که او هدایت تیم را بر عهده گرفته است. مهدوی‌کیا که سابقه مربیگری در تیم امید ایران و تیم‌های پایه هامبورگ آلمان را دارد، حالا در لیگ امارات تجربه جدید پیش روی خود دارد. ورزش 3 نوشت الجزیرةالحمراء که فصل گذشته در رتبه 10 قرار گرفت، امیدوار است با حضور مهدوی‌کیا جایگاه بهتری کسب کند. با سپاس از همراهی شما تا پایان این بخش خبری. تا درودی دیگر، بدرود.